سلام، خوش اومدید به یک ویدئوی دیگه از سری آموزش‌های آنریل انجین به زبان فارسی. توی این ویدئو ما قراره که انواع بلوپرینت رو با هم دیگه بشناسیم. خب توی جلسات گذشته اگر ویدئوی قبلی رو دیده باشید، ما تمام کارهایی که انجام دادیم روی یک در واقع بلوپرینت اکتر بود، یک اکتر بلوپرینت بود که این جام آتش رو باهاش ساختیم و یک نردبان داینامیک ماژولار درست کردیم که با دادن مقادیر مختلف به صورت دستی ما میتونستیم اندازه نردبون رو کم یا زیاد کنیم. میخوایم که توی این جلسه انواع مختلف بلوپرینت رو با هم دیگه بررسی کنیم. اگر برید داخل فولدر third person یه فولدری داریم به اسم بلوپرینت و یک بلوپرینت third person character رو ما میبینیم. خب اگه اینو بازش کنیم میبینیم که بالا سمت راست parent class رو نوشته character. من برمیگردم و اکتر بلوپرینتمون رو باز میکنیم، میبینیم که parent class رو نوشته اکتر. پس انواع بلوپرینت میتونن با هم دیگه متفاوت باشن و هر کدومشون یک کار به خصوص میتونن انجام بدن. حالا ما برای ساخت بلوپرینت همونطور که میدونید میایم راست کلیک کنیم و همیشه از بلوپرینت کلاس میامدیم بلوپرینت همون رو میساختیم. اما نوع کاملترش در واقع این آپشن بلوپرینت توی منوی راست کلیک ما هست که هم بلوپرینت کلاس ها رو به ما میده و هم چند نوع بلوپرینت دیگه بهمون. منتها قبل از اینکه ما بریم سراغ بلوپرینت کلاس، این در واقع ستای دیگر رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم ببینیم اینا چی هستن و چیکار می‌کنن. بلوپرینت فانکشن لایبرری یک نوع بلوپرینتی هست که ما میتونیم یه تعدادی فانکشن رو توی اون بنویسیم و در واقع به صورت ظرفی برای فانکشن ها یا توابع مختلف ایفای نقش میکنه و میتونیم توی بقیه بلوپرینت ها اونو فراخوانی کنیم. منتها تفاوتی که با بقیه انواع بلوپرینت داره اینه که ما نمیتونیم هیچ نوع متغیری توش تعریف کنیم یا نمیتونیم از بقیه بلوپرینت ها هم در واقع اون متغیرها رو اینهریت کنیم یا اصطلاحاً به فارسی میگه به ارث ببریم. بلوپرینت بعدی یه بلوپرینت اینترفیس هست. حالا این بلوپرینت اینترفیس ما چی هست که خیلی هم طرفدار داره توی گیم دیولپمنت و پروسه توسعه بازی. بلوپرینت اینترفیس در واقع مثل یک قرارداد یا قالب برای ارتباط بین بلوپرینت های مختلف عمل میکنه. یعنی ما میتونیم بلوپرینت اینترفیس رو هم توش تابع تعریف کنیم و هم توش متغیر تعریف کنیم، اما منطق داخلی توی اون توابع نمیتونیم تعریف کنیم. ما فقط فرم کلی تابع رو میتونیم تعریف کنیم توش و بعد میتونیم بلوپرینت اینترفیس رو بیاریم داخل بلوپرینت های دیگه‌مون و هر بلوپرینتی که این اینترفیس رو پیاده سازی کنه باید اون تابع داخلش رو پیاده سازی کنه. و در ادامه بلوپرینت ماکرو لایبرری هست. بلوپرینت ماکرو لایبرری مجموعه‌ای از ماکروهای قابل استفاده در تمام بلوپرینت هاست، مثل توابع، ولی خب به جای فانکشن منطق رو مستقیما در گراف در واقع اکزیکیوشن قرار میده. خب این ستا رو با هم دیگه پروژه های بعدی توی ویدیوهای بعدی حتما در ادامه اینا رو مفصل بررسی میکنیم، مخصوصا بلوپرینت اینترفیس رو. ولی امروز میخوام کاری که بکنم اینه که بلوپرینت کلاس های مختلف رو با هم بیایم چک کنیم. حالا اگه بلوپرینت کلاس رو باز کنم، چند نوع مختلف از بلوپرینت رو برای من اینجا نمایش میده. خب اکتر بلوپرینت رو که تا الان قطعا میدونید دقیقاً چی هست. اکتر بلوپرینت یکی از پرکاربردترین انواع بلوپرینت هست که میتونه نماینده یک شی در جهان بازی باشه، میتونه مثل یک کاراکتر باشه، میتونه مثل در باشه، میتونه یه آیتمی باشه، میتونه دشمن باشه یا هر چیز دیگه ای. میتونیم روی لولمون قرارش بدیم، میتونه لوکیشن داشته باشه و با دیگر اشیا تعامل داشته باشه. پان بلوپرینت، قبل از اینکه ما پان بلوپرینت رو بررسی کنیم میریم سراغ کاراکتر بلوپرینت. کاراکتر بلوپرینت در واقع از نوع کاراکتر بلوپرینت پان هست. حالا این یعنی چی؟ یعنی این که اگر ما بلوپرینت کاراکتر داشته باشیم میتونیم بهش اینپوت بدیم و کنترلش کنیم از طریق اینپوت دادن. یعنی با کلیدهای روی کیبورد ما میتونیم بهش جهت بدیم
راه ببریمش، بدوه، بشینه و بپره و اما قابل کنترل. شامل سیستم حرکتی هست، انیمیشن میگیره و کنترل توسط ما یا حتی توسط AI. و یکی از فرق‌های اساسی که با پان داره همین کنترل پذیر بودنشه. یعنی کاراکتر دقیقاً یه بلوپرینت پانه اما قابل کنترله. حالا این قابل کنترل بودنش رو از کجا میفهمیم که قابل کنترله؟ ما اگر برگردیم توی third person کاراکترمون که یک بلوپرینت کلاس کاراکتر هست، میبینیم که به صورت پیش‌فرض یک کاراکتر موومنت کامپوننت هم بهش اضافه شده. من اگر بیام اینجا یه دونه پان بسازم، اسمش رو بذارم bp underscore پان و بیام یکی دیگه بسازم به اسم bp underscore character. پان رو باز میکنم، کاراکتر رو هم باز میکنم تا کنار هم دیگه بتونیم این دوتا رو مقایسه کنیم. میبینم که پان من در واقع یه روت داره. خب یه چیز کاملا مشخصیه، ما روت توی همه چی لازم داریم توی تمام انواع بلوپرینت هامون. اما بلوپرینت کاراکتر من با یک کپسول میاد و یک کاراکتر موومنت کامپوننت. حالا پان کجاها استفاده میشه؟ پان رو اگر ما بریم توی پان میبینیم که اینو میتونیم AI کنترلر کلاس براش تعریف کنیم. میتونیم توی کدمون به صورت در واقع کاستومایز شده یک کدی براش بنویسیم که یک سری کارهای به خصوص انجام بده، اما نمیتونیم هیچ وقت کنترلش کنیم. از نوع بلوپرینت کنترل شونده نیست. از دیگر انواع بلوپرینت ما پلیر کنترلر رو داریم. پلیر کنترلر مسئول ورودی های، یعنی اینپوتیه که پلیر بهش میده و کنترل کاراکتر با پان یا با بلوپرینت کاراکتر ما ارتباط میگیره. و بلوپرینت بعدی گیم مود بیس هست. گیم مود قوانین کلی بازی رو تعیین میکنه. مثلا مشخص میکنه که بازیکن از چه کاراکتری استفاده میکنه و گیم اوور که اتفاق میفته و از این قبیل چیزا. فقط توی سطح فعلی لول ما فعاله. یعنی ما اگر برگردیم توی لولمون میبینیم که توی هر لول ما یک دونه گیم مود بیشتر نمیتونیم به صورت فعال داشته باشیم. خب اکتر کامپوننت خیلی شبیه به بلوپرینت اکتر هست، با این تفاوت که ما توی بلوپرینت اکتر یک بلوپرینت میسازیم که یک کار به خصوص انجام میده، اما توی اکتر کامپوننت ما میتونیم یک مجموعه ای از کد رو بیاریم واسه یک سری از رفتارهای خاص و اون کامپوننت رو به هر اکتری که اون رفتارها رو میتونه داشته باشه اضافه کنیم، به جای اینکه دوباره از اول شروع کنیم به نوشتن کدها. مثلا شما اگر توی بازیتون یک پلتفرمی داشته باشید که این پلتفرم یک سره در حال جابجاییه، خب بذارید من یک دونه کیوب بیارم اینجا. فرض کنید که توی لول ما یه پلتفرمی داریم که مثلا به این صورت میره بالا، میاد پایین، یا به چپ میره، به راست میره. توی بازیایی که حالا مثلا یک سری موانع متحرک ما داریم، این پلتفرم میتونه مثلا روتیت کنه به صورت در، یا به این صورت میخواد باز و بست بشه. اینا یک سری رفتارهای مشابه همدیگه هستن. به جای اینکه بیایم واسه تک تک اکتورهایی که از این رفتارهای مشابه دارن استفاده میکنن ما واسه دونه دونهشون بیایم و یک بلوپرینت اکتور جدا بنویسیم، میایم و یک دونه کامپوننت اکتور کامپوننت میسازیم و هر زمانی که لازم شد این اکتور کامپوننت رو به بلوپرینتمون اضافه میکنیم. دقیقاً مثل همین کامپوننتی که
برای کرکتر موومنت داشتیم و به کرکترمون اضافه کردیم. و نوع آخر که یه سین کامپوننت هست. یه سین کامپوننت هم در واقع کامپوننتیه که ما روی سین یا روی لولمون قرار میدیم و میتونه به بقیه سین کامپوننت ها اتچ بشه. حالا یوز کیس هاشو بعداً به تفصیل میبینیم. در پایین این دراپ داون به صورت پیش‌فرض غیر فعاله، ولی اگه شما بازش کنید تمام کلاس های مختلفی که برای بلوپرینت ما میتونیم استفاده کنیم رو اینجا براتون لیست کرده. از اکتر بگیر، AI، انیمیشن، تمام بلوپرینت هایی که مربوط به انیمیشن ها هست، مثل انیمیشن مودیفایر، مثل انیم اینستنس که الان در ادامه دربارش صحبت میکنیم، انیم نوتیفای و بلوپرینت های مربوط به ماشین، موتور، آبجکت های پرنده مثل هلیکوپتر، مثل حالا هر نوع وسیله پرنده دیگه که شما تو ذهنتون دارید و هر چیزی که فکرشو بکنید ما یک کلاس مربوط به اون رو توی قسمت بلوپرینت ها داریم. به غیر از تمام این بلوپرینت ها ما یک نوع بلوپرینت دیگه هم داریم که بهش میگیم لول بلوپرینت. اگر بیاید توی ویوپورت این آیکونی که شبیه به بلوپرینت رو اگر باز کنید، از این قسمت میتونیم ما لول بلوپرینتمون رو باز کنیم. این بلوپرینتی که باز میشه کاملا مربوط به لولی هستش که شما توش دارید فعالیت میکنید. حالا این کجاها به کار میاد؟ فرض کنید که شما میخواید یک سری از کدهاتون رو به صورت مشترک توی لولتون اجرا کنید. مثلا من چند تا در دارم توی لولم و این کد مخصوص به در فقط توی این لول قرار اجرا بشه. من به جای اینکه بیام یک اکتر بلوپرینت بسازم و دونه دونه برای اجزای داخل لولم بیام و مثلا تریگر پوینت های مختلف تعریف کنم یا کولیژن باکس های مختلف تعریف کنم توی اون اکتر، میام و تمام اون کارها رو توی لول بلوپرینت هم میکنم. مثلا میگم زمانی که کاراکتر من به اینجا میرسه، به جای اینکه من بیام اکتر براش تعریف کنم، همین کولیژن اسفیر رو روی لولم میذارم تا فقط توی همین لول اجرا بشه. میگم بازم سلیقه‌ایه، بازم باید بدونید که دقیقا شما چی میخواید و در واقع چه نوع رودمپی براتون بهینه هست. اما خب توی بعضی از لول ها مثلا میخواید شما وقتی که به یک منطقه ای از لول رسیدید یک نوع موسیقی خاص پلی بشه یا مثلا یک اکتر دیگر رو فراخوانی کنید. این کار رو میاد توی لول بلوپرینت انجام میده. پس لول بلوپرینت هم به همون اندازه که بقیه بلوپرینت ها قدرتمنده و بسیار مهمه، فقط شما باید بدونید که دقیقاً کجا و چطوری میخواید در واقع این کار رو انجام بدید. اون کدی که توی ذهنتون هست یا اون رفتاری که توی ذهنتون هست رو انجام بدید. خب از بلوپرینت کلاس ها که بگذریم، یک نوع دیگه ای از بلوپرینت داریم که وظیفه آنالیز و پردازش انیمیشن های ما رو به عهده داره. بهش میگیم انیمیشن بلوپرینت یا به صورت اختصاری انیم بلوپرینت. من اگر اینو بازش کنم، همون اول از من یک اسکلت میخواد. میگه که این انیمیشن بلوپرینت تو قراره روی چه اسکلتی، روی چه نوع کاراکتری عملیات پردازش رو انجام بده. ما یک انیمیشن بلوپرینت از پیش ساخته شده داریم. من اگه برگردم توی third person کاراکترم، روی مش کلیک کنم، از منوی دیتیلز سمت راست قسمت انیمیشن میبینم که انیم کلاس رو برای من زده ABP Queen. اگر این ذره بین کلیک کنم منو میبره به جایی که دقیقاً این انیم بلوپرینت سیو شده. بازش میکنم و میبینم که بالا سمت راست parent class رو زده ABP Many. اگر روی ذره بین مجدد کلیک کنم میبینم که parent class این animation blueprint در واقع این هست. animation blueprint معمولا از دو جزء event graph و anim graph تشکیل شده.
توی ایونت گراف ما جایی هستش که مجموعه کدهای ما در واقع پردازش میشن. توی انیم گراف جایی هست که ما انیمیشن هامون رو و در واقع بلند کردن یا میکس کردن انیمیشن ها یا زمان پخش انیمیشن ها یا هر قانون دیگه‌ای که توی ذهنمون داریم رو که در واقع تشکیل دهنده ساختار کلی سیستم لوکوموشن ما هست رو پیاده سازی میکنیم. برگردیم به این ABP Queen. اینجا دیدیم نوشته Parent Class ABP Many. این یعنی این که پس ما میتونیم یک دونه بلوپرینت حالا از هر نوعی داشته باشیم و اون بلوپرینت رو به عنوان بلوپرینت پرنت استفاده کنیم. این کجا به کار میاد؟ این زمانی به کار میاد که ما انواع اقسام مختلفی از اکتورها رو داریم به عنوان مثال و این اکتورها فرض کنید که ما واسه بازیمون داریم یک مجموعه سلاح میسازیم و این مجموعه سلاح خب یک سری رفتارهای کاملا مشابه دارن دیگه. مثلا هر سلاحی یک بدنه داره، هر سلاحی یک انیمیشن ریلود داره و یک نوع خاصی از مهمات میگیره از بخش‌های مختلفی مثل بدنه، دسته، مازل، نوک در واقع لوله، گلوله و از این قبیل چیزا تشکیل شده. زمان شلیک یک افکت آتش داریم، یه افکت صدا داریم و از این قبیل چیزا. بهترین کار واسه ساختن این مجموعه از سلاح‌ها اینه که ما بیایم و یک اکتر اصلی بسازیم. به عنوان مثال من میام یه اکتر بلوپرینت میسازم به اسم BP Weapon Master. این BP Weapon Master من قراره به عنوان پرنت تمام سلاح‌های من ایفای نقش کنه. مثلا سلاح‌های من از استاتیک مش تشکیل شدن یا از اسکلتال مش. کامپایلش میکنم، برمیگردم اینجا و حالا میخوام از وپن مستر من بیام و یک دونه چایلد بلوپرینت ازش بسازم. میخوام اولین سلاحم رو از روی وپن مسترم بسازم. میگم راست کلیک میکنم روش و create child blueprint class رو میزنم و اسمش رو میذارم پیستول یا handgun. وقتی که بازش کنم میبینم که این پرنت کلاس من وپن مستر هست. تمام اون مشخصات و خصوصیات وپن مستر رو به ارث برده و هر کد دیگه‌ای که من توی وپن مستر توی قسمت ایونت گرافم بنویسم رو به صورت خود به خود توی BP پیستول هم خواهم داشت و این یکی از در واقع مزیت‌های داشتن یک بلوپرینت به عنوان پرنت و گرفتن مشتقات مختلف از اون بلوپرینت به عنوان چایلد بلوپرینت هست. خب این جلسه خیلی کوتاه بود در رابطه با توضیح بلوپرینت ها. ممنون که تا اینجا همراه هم بودید. توی ویدیو بعدی میبینمتون.